کسی که همیشه راه خود را به دیگران می‌دهد، به این نتیجه می‌رسد که هیچ اصولی از خود ندارد. دانه شر را نابود کن، وگرنه تا نابودی تو رشد خواهد کرد. فقط پرهای ظریف نیستند که پرندگان خوب را می‌سازند. بعد از اینکه همه چیز گفته شد و انجام شد، بیشتر چیزها گفته شده‌اند تا انجام شده باشند. مثال بهترین دستور است. هرگز به نصیحت مردی که در سختی است اعتماد نکنید. انسان‌ها اغلب تقلید کردن را تشویق می‌کنند و چیز واقعی را نفی می‌کنند. هرچه ذهن کوچکتر باشد، غرور بیشتر است. جوجه‌های خود را قبل از بیرون آمدن نشمارید. اگر متحد باشیم، می ایستیم. اگر تقسیم شویم، سقوط می کنیم. نمایش بیرونی جایگزین ضعیفی برای ارزش درونی است. صدمات ممکن است بخشیده شوند، اما فراموش نمی شوند. مردم اغلب وقتی که نمی توانند لذت ببرند، از دیگران کینه توزیع می کنند. ظالم از هر بهانه‌ای استفاده می کند. ما اغلب به دشمنان خود ابزاری برای نابودی خودمان می دهیم. هر حقیقتی دو رو دارد. قبل از اینکه خود را متعهد به هر یک از آنها کنیم، باید به هر دو نگاه کنیم. خود بزرگ بینی ممکن است منجر به خود تخریبی شود. متقاعد کردن اغلب مؤثرتر از زور است. مراقب باشید مبادا با گرفتن سایه ماده را از دست بدهید. خوردنانی که در آرامش خورده شود بهتر از یک ضیافت بزرگ است که با اضطراب در آن شرکت کنید. کسی که در جایی ناراضی است به ندرت در جای دیگر خوشحال خواهد شد. آسیب‌هایی که ما می‌کنیم و آسیب‌هایی که می‌کشیم به ندرت در یک ترازو سنجیده می‌شوند. ظاهر اغلب فریبنده است. اگر به دیگران اجازه دهید از شما برای اهداف خود استفاده کنند، از شما برای اهداف خود استفاده خواهند کرد. آهسته اما پیوسته برنده مسابقه است. اگر آرزوهایمان برآورده شود، اغلب ناراحت می‌شویم. بهتر است که از بدبختی‌های دیگران حکمت و تجربه را به دست آوری تا از بدبختی‌های خودت. آماده کردن امروز برای خواسته‌های فردا صرفه‌جویی است. ورود آسان‌تر از خروج است و این احتیاط معقول است که قبل از ورود به داخل، راه خروج را بررسی کنیم. اگر به اندازه دعا تلاش نکنیم، انتظار شنیده شدن دعایمان بیهوده است. دوست مشکوک از دشمن شناخته شده بدتر است. بگذار یک انسان قیافه واقعی خود را نشان دهد و اون وقت بدونیم چگونه او را ملاقات کنیم. هیچ مهربانی، هر چقدر هم که کوچک باشد، هرگز هدر نمی رود. دروغگو حتی اگر راست بگوید باور نمی شود.
اگر سعی کنی همه را راضی نگه داری، هیچ کس را راضی نگه نخواهی داشت. خدایان به آنها کمک می کنند که به خودشان کمک می کنند. با شور و شوق ماست، همانطور که با آتش و آب است. آنها بندگان خوب هستند، اما اربابان بد. بی اهمیت بودن ما اغلب دلیل امنیت ماست. ما باید به ذهن نگاه کنیم، نه به ظاهر. از سهم خود راضی باشید. نمیتوان در همه چیز اول شد. اجازه ندهید شخصیت و ارزش‌های خاص شما، رازی که شما می‌دانید و هیچ کس دیگری نمی‌داند، یعنی حقیقت، با از خود راضی بودن جویده شود و از بین برود. شکرگزاری نشانه ارواح شریف است. سطح موفقیت ما فقط توسط تخیل ما محدود می شود و هیچ عمل مهربانانه‌ای، هرچند کوچک، هرگز هدر نمی رود. ما دزدان خرد را به دار می کشیم و دزدان کلان را به مناصب دولتی منصوب می کنیم. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.